سلام. امروز میخوایم درباره مهارت‌های صحبت کنیم که اغلب اون رو به شانس، استعداد ذاتی یا کاریزما یا ژن خوب یا از این چیزا نسبت میدیم. اما در واقع هیچ کدوم از اینها نیست. یه چیز کاملا آموزشی هست، یه چیز کاملا یاد گرفتنی هست که هر کسی میتونه این مسئله رو در خودش تقویت کنه. اون چی هست؟ اون قدرت کلام هوشمندانه هست. ما تو جامعه زندگی میکنیم که با سرعت بالایی به پیش میره. سرعت توی همه چی توی زندگی امروز بالا هست. مردم در عرض چند ثانیه درباره ما قضاوت میکنن و این قضاوتشون دو تا نتیجه بیشتر نداره. یا ما کسی هستیم که آدم معتبری هستیم و به حرف ما گوش میگیرن، یا اینکه یه آدمی هستیم که فراموش شدنی هستیم، قابل فراموش شدن هستیم و اعتبار و وزن صحبت زیادی نداریم. وقتی که برای اولین بار با یک نفر برخورد میکنیم، هوش، مدرک تحصیلیمون یا حتی دستاوردهای ما عامل تعیین کننده اعتبار داشتن ما یا معتبر نبودن ما نیستن، بلکه نحوه صحبت کردن ما این مسئله رو شکل میده. شاید حالت چهرمون هم جلب توجه کنه، تیپمون، قیافمون، لباسمون، اینها هم مهم باشه. اما اون چیزی که باعث میشه که مردم مکث کنن، یک لحظه تحمل کنن و گوش بدن که ما داریم چی میگیم و چی میخوایم بگیم، یا از ما دور بشن و دنبال زمانی بگردن که سریعتر از ما دور بشن، صدای ما هست و لحن ما هست. این همون چیزی هست که من بهش میگم قدرت کلام هوشمندانه. اغلب ما درباره این مسئله اشتباه فکر میکنیم که تاثیرگذاری در گفتار تصادفی، کاریزماتیک بودن انسان رو میرسونه، یه چیز مادرزادی هست یا به قول خارجی گیفت الهی هست. اما این حقیقت نداره. هیچ ربطی به استعداد نداره و شما کمبود استعداد نداریم، بلکه صرفاً به شما آموزش داده نشده که چطور از صدای خودتون به عنوان ابزاری و مهمترین ابزارتون برای تغییر دیدگاه جهان پیرامونتون نسبت به خودتون استفاده کنید. این یه مهارته و مهارت‌ها همگی قابل آموزش هستند. فرض کنید که شما وارد یک جلسه میشین، هنوز پوشتون هم باز نکردین که صحبتی کنید، درباره سوابق درخشانتون یا غیر درخشانتون هم صحبتی نکردین، اما تنها با چند جمله مقدماتی طرف شما تصمیمش رو گرفته. توجه کنید که شما فردی هستین که ارزش گوش دادن دارین اصلا، یا کسی هستین که میتونه شما رو نادیده بگیره. پس لحن شما، وضوح صحبت شما و انتخاب کلماتی که انتخاب میکنید برای صحبت کردنتون همگی یه چیزی رو تشکیل میدن که اسمشو میذارم امضای صوتی شما. و این امضای صوتی یا برای شما درها رو باز میکنه، یا در رو بر روی فرصت‌هایی که هیچ وقت نخواهید دید میبنده. سخنگویان هوشمند مکالمات خودشون رو با خودستایی و تعریف از خودشون و سوابق خودشون و از این چیزا شروع نمی‌کنن. اونا مکالمات خودشون رو با وضوح هدایت میکنن. برای تاثیرگذاری لازم نیست زیاد صحبت کنید، نه، کافیه فقط هر جمله‌ای که میگین ازش هدف روشنی داشته باشید. بعد اون هدف چی باید باشه؟ باید برقراری ارتباط با مخاطبتون باشه. اولین هدف شما برقراری ارتباط با مخاطب باید باشه. جرقه تفکری رو بزنه و پیامی رو منتقل کنه که دیگران نتونن اون رو نادیده بگیرن. مشکل هیچ وقت محتوای صحبت شما نیست. هر محتوای خوبی هست، اینو من براتون میگم. اما نحوه تبدیل محتوایی که میخوایم منتقل کنیم به کلمات گفتاری میتونه مشکل باشه. هوشمندانه صحبت کردن به معنای استفاده از کلمات آکادمیک و قلمبه سلمبه یا مثل گوینده های خبر صحبت کردن نیست، بلکه باز تکرار میکنم به معنای دقیق، واضح و مهمتر از همه چیز صادقانه صحبت کردن. به قول حضرت اینشتین می‌فرمایند که اگه نمیتونی چیزی رو ساده توضیح بدی پس اونو به خوبی درک نکردی. پس اون چیزی که میخواین درباره‌اش صحبت کنید رو اول باید خودتون خوب درک کرده باشید که بتونین صادقانه، واضح و ساده توضیح بدید. درخشش در ارتباطات، کاریزماتیک صحبت کردن
در تعداد اصطلاحات پیچیده‌ای که استفاده می‌کنید نیست، بلکه در توانایی بیان ایده‌های عمیق با زبان ساده است. کلمات ابزارن، یادتون باشه، و ابزار هست که همه کار رو انجام میده. اگه از اونا به عنوان یه دیواری استفاده کنید که خودتون رفتین بالای اون دیوار وایسادین، مردم از شما دور میشن. اما اگر از این ابزار کلمات به عنوان یک پل استفاده کنید، مردم میان جلو و از این پل رد میشن. پیام حتی اگه درست باشه، اگه فاقد ساختار باشه، مثل یه دود محو میشه. در مقابل یه جمله ساده وقتی محکم سازماندهی شده باشه، به عنوان یک اثر فراموش نشدنی باقی میمونه. مغز انسان ساختار میطلبه. مغز انسان به دنبال الگوهای آشنا هست و این براش جذاب هست، براش لذت بخش هست. پس برای سازماندهی پیام هاتون از یه مدل مؤثر مقدمه، محتوای اصلی و نتیجه گیری استفاده کنید. این همون چیزی هست که تو کلاس‌های انشا هم به ما گفتن، اما توی هر مکالمه‌ای تمرین کنید که این ساختار رو رعایت بکنید. این ساختار با نحوه پردازش اطلاعات توسط مغز هماهنگه و حس کمال و منطق ایجاد میکنه. همچنین از قانون ستایی هم استفاده کنید. مثلا اگر که میخواین یه ایده رو مطرح کنید و بگید این ایده خوب هست، خب یه دلیل نیارین، 2 دلیل نیارین، 10 دلیل نیارین. کم بودن دلیل ها مقیاس پذیری مغز رو دچار اخلال میکنه. زیاد بودنش هم باعث حواس پرتی میشه. 3 تا دلیل بیارین، 3 دلیل و استفاده از قانون ستایی حس قطعیت ایجاد میکنه و کمتر باعث تردید میشه. پس در گفتگویی که دارین انجام میدین، اگر که میخواین برای یک چیزی دلیل بیارین، از 3 دلیل استفاده کنید. این خیلی کمک میکنه که شما بتونید مطلب مورد نظر خودتون رو به طرف مقابلتون بقبولونید. نکته بعد ریتم و تنفس صحبت شماست. اون چیزی که باعث اعتماد مردم به شما میشه بلندی صداتون نیست، قطعا نیست، بلکه نحوه واکنش مغز اونهاست و هر جمله هست که شما به زبون میارید. پس اگر که شما ریتمیک صحبت کنید، مخاطب به ناچار جذب شما میشه. اما ریتمیک صحبت کردن یعنی چی؟ ریتمیک و ریتم هر کس توی صحبت امضای شخصی خودش هست. من نمیتونم بگم هر کسی با چه ریتمی صحبت کنه این بهتر هست یا بدتر هست. نه، صرفا باید کلام شما ریتم مشخص و مخصوص به خودتون رو داشته باشه. علاوه بر ریتم، سرعت صحبت شما هم باید کنترل شده باشه. همیشه سعی کنید کمی با سرعت پایین تر از سرعتی که به صورت معمول صحبت کنید صحبت کنید. این تمرین باعث میشه که کم کم سرعت شما به یک سرعت معقول و مناسب برسه. مردم معمولا یک کم سریع صحبت میکنن و این سریع صحبت کردن موجب افزایش قدرت انتقال پیام نمیشه، بلکه موجب کاهش کیفیت میشه و این سم هست. آهسته تر صحبت کردن باعث میشه که فضای لازم برای اینکه پیامتون در ذهن شنونده تنفس بکنه و زندگی کنه پیدا بشه. مخصوصا در لحظات فشار، زمانی که شما تحت فشار قرار میگیرین، سرعت بالا در صحبت دشمن شما خواهد بود. پس آهسته تر صحبت کردن، آهسته تر به معنی بلند یا آهسته نیست، به معنای سرعت پایین تر هست، به ما کمک میکنه که کنترل فضا رو به دست بگیریم. نکته بعد استفاده از مکس هست. مکس بسیار بسیار استراتژیک هست. اگر تمام چیزهایی که تا اینجا به شما گفتم ابزار بودن، مکس یا سکوت به موقع سلاح هست. یک سلاح هست در خدمت ارتباطگر هوشمند. یک مکس کوتاه به خصوص بعد از یک جمله قدرتمند نه نشانه عدم اعتماد به نفس، بلکه یک استراتژی. وقتی مغز مجبور به توقف و پردازش میشه، اون رو به خاطر میاره و این رمز بسیار بسیار مهمی هست که باعث بشه که کلامتون تاثیرگذار باشه.
دو تا نکته دیگه هم بگم. یکی لحن هست، یکی تنفس هست. لحن در واقع لایه بیرونیه که پیام شما رو در بر میگیره و احساس شما رو منتقل میکنه. نفس‌های شتاب زده تنش شما رو به نویسنده منتقل میکنه، اما یه نفس عمیق و ثابت باعث میشه که اونها احساس امنیت کنن. اگه بتونین تنفستون رو تنظیم کنین، صداتون ثابت میشه و شنونده متوجه حضور شما شده و واقعا شروع به گوش دادن میکنه. اما یه نکته، باید وقتی که صحبت میکنین اعتماد به نفس داشته باشین. اعتماد به نفس هم مثل موارد دیگه که خدمتتون گفتم یه هدیه تصادفی نیست، گیفت الهی نیست، به ژنتیک مربوط نمیشه و بلکه نتیجه تکرار آگاهانه و اقدام منضبط هست. همینایی که من برای شما گفتم باید تکرار بشه، باید به صورت منضبط، به صورت دائمی و منظم تکرار بشه که ملکه ذهن بشه. نیازی نیست قبل از صحبت احساس قدرت کنید، بلکه اتفاقا صحبت کردن در هنگامی که دچار استرس هم شدین و حتی ممکنه صداتون بلرزه میتونه شما رو قوی تر بکنه. یه نکته خیلی مهم اینه که اعتماد به نفس میتونه از بیرون به داخل شما هم وارد بشه. یعنی چی؟ یعنی شما سعی کنید که وضعیت بدنیتون رو تنظیم کنید وقتی که میخواین صحبت کنید، شونهاتون رو صاف نگه دارین، تماس چشمی برقرار کنید با مخاطبتون. همین دو کار و چیزهای دیگه که میتونید سرچ کنید، ماشاءالله گوگل در خدمت شماست. همین دوتا مورد و موارد دیگه که خودتون میتونید پیدا کنین سیگنال بدن شما هستن به مخاطب و این سیگنال داره به مخاطب میگه که من اینجا هستم و من شایسته شنیده شدن هستم. همونطور که بدن شما شروع به ابراز اعتماد به نفس میکنه، ذهنتون هم اون رو باور میکنه و کلام شما مطمئن‌تر، صادقانه‌تر، شفافتر و با اعتماد به نفس بیشتر بیان میشه. نکته بعد اینه که ضعف‌های کلامیتون رو حذف کنید. ضعف‌های کلامی مثل پرکننده ها، مثلا من نمیدونم الان میخوام چی بگم، بیام ببینید، یا واقعا حقیقتا این کلماتی که وقتی ما نمیدونیم چی میگیم با سر و صدا کردن وقت میخریم که ذهنمون چند تا جمله دیگه بسازه، اینها دشمنان خاموش اعتماد به نفس هستن. به جای این کار در پایان هر جمله لحن خودتون رو یکم پایین بیارید و از سکوت استفاده کنید، از مکث استفاده کنید، اما از کلمات پرکننده اصلا و ابدا استفاده نکنید. یه کار دیگه که برای افزایش اعتماد به نفستون میتونید انجام بدین تجسم کردن خودتون هست. در نظر داشته باشید و بدونید که مغز انسان بین تخیل واضح، تخیلی که خوب بتونین تصورش کنید، و تجربه زیسته شده زیاد تفاوتی قائل نمیشه. پس قبل از اینکه صحبت کنید، قبل از لحظات مهم چشمای خودتون رو ببندید و خودتون رو تجسم کنید که دارین با وضوح، آرامش و تاثیر بالا صحبت میکنید. با این کار سیستم عصبی خودتون رو آماده میکنید که تو واقعیت و در عمل هم بهتر کار بکنه. اما درباره گفتن، درباره صحبت کردن گفتم، مهمتر از صحبت کردن هم داریم، خیلی مهم هست، شنونده بودن هست. توی دنیای امروز ما همه تلاش میکنن بلندتر، سریعتر، چشمگیرتر صحبت کنن، اما تو وسط همه این آدمایی که دوست دارن صحبت کنن و پیامشون رو منتقل کنن، اگر یک نفر باشه که نیست، خیلی کم پیدا میشه، که مایل باشه بشینه و واقعا گوش بده، این نفر بسیار بسیار کمیاب با شخصیت کاریزماتیک بالا خواهد بود و نظر همه رو به خودش جذب میکنه و قدرت بسیار عظیمی پیدا میکنه. پس سعی کنید که زمانی که صحبت نمی کنید شنونده بسیار بسیار خوبی باشه. شنونده بودن هم بگم که صرفاً یه سکوت منفعلانه نیست، نه، یک شکل عمیق از حضوره. باید در این شکل حضور غرور خودتون رو کنار بذارید و بفهمید که چه چیزی داره در درون فرد مقابل شما میگذره. وقتی که شما عملا این کار رو انجام بدین، طرف مقابل هم این رو درک میکنه و این رو بدونید که شنوندگان خوب بسیار بیشتر از سخنرانان خوب
مورد اعتماد قرار میگیرن. وقتی که خوب گوش میدین پیامی رو میفرستین با این مفهوم که من شما رو میبینم، من اینجا نیومدم که فقط برنده بشم توی اون گفتگو، اومدم که با شما ارتباط برقرار کنم. با این کار یک حس امنیت میدین با هر انسانی که در حال و به دنبال ارتباط با اون هستین. به صورت خلاصه ارتباط گیرندگان هوشمند 50% انرژی خودشون رو صرف مشاهده، 30% انرژیشون رو صرف درک احساسات طرف مقابل و فقط 20%ش رو صرف صحبت کردن میکنن. این کار باعث میشه که به جای واکنش غریزی با آگاهی پاسخ بدید. وقتی کسی مکث میکنه عجله نکنید، با یه جمله ساده تایید کنید. خیلی راحت، آره، اوکی، متوجهم، درست میگی، یا حتی با نگاه متوجه شدم. و این تایید و این شنونده بودن و خوب شنونده بودن باعث میشه که وقتی شما صحبت میکنید قدرت کلامتون بسیار بسیار بالاتر باشه. پس دوباره تکرار میکنم که 50% انرژی خودتون رو بذارید برای مشاهده، دیدن طرفی که داره صحبت میکنه و ارتباط نگاه، چشمی و بادی لنگویج مناسب داشتن در هنگام گوش گرفتن. 30% دیگه انرژیتون رو بذارید صرف درک احساسات طرف چه احساساتی داره وقتی داره با شما صحبت میکنه، این رو درکش کنید، نه اینکه بفهمید فقط. و 20% انرژی و توانتون رو بذارید صرف صحبت کردن. خب امیدوارم که جالب بوده باشه. اما در پایان اینو هم بگم که ارتباط هوشمندانه، تمرین این مواردی که من گفتم، یه ترفند یا یک شعبده بازی نیست که بخواید بقیه رو تحت تاثیر قرار بدیم باش. این یه مهارت نیست که مثلا فقط وقتی دارین صحبت میکنید یک جای مهم بهش رجوع کنید و فعالش کنید، دکمهش بزنید فعال بشه. نه، نمیتونید این کار انجام بدید. شما این مهارت رو نباید به عنوان یک لباس که میپوشینش و درش میارین نگاه کنید بهش. نه، اینو باید به عنوان پوستی ببینید که همیشه همراه شما هست. همیشه باید به این شکل صحبت کنید و به این شکل رفتار کنید. پس اگه میخواین ارتباطات هوشمندانه سبک زندگی شما باشه، مثل پوستتون همیشه با شما باشه، صوتتون، صداتون امضای شما باشه، با کوچکترین جزئیات شروع کنید. نحوه عذرخواهی کردن، نحوه تشکر کردن، نحوه پاسخ دادن وقتی سوء تفاهمی پیش میاد و به خصوص نحوه ساکت موندن زمانی که شخص دیگری نیاز داره که صحبت بکنه یا صحبت رو ادامه بده. اینا مهارت‌های خیلی خوبی هستن. وقتی با وضوح زندگی میکنین با وضوح صحبت میکنین. وقتی با هدف زندگی میکنین کلمات شما وزن پیدا میکنن. پس همه اینا از سبک زندگی شما هم میتونن بیان و باید بیان. هیچ وقت برای تحت تاثیر قرار دادن دیگران خیلی تلاش نکنید. حضور شما از قبل احترام رو میاره، سکوت شما احترام رو میاره. قدرت واقعی شما از صدای بلندتون نمیاد، بلکه از کیفیتی میاد که از وجود درونی شما ساطع میشه. شما فقط برای خاطر اون چیزی که به دست آوردین به یاد آورده نمیشین، بلکه به خاطر احساسی به یاد آورده میشین که بعد از برخورد با شما در طرف مقابل یا در مردم ایجاد کردید. و این تأثیر از اعتبارتون نمیاد، از پولتون نمیاد، از مدرک دانشگاهیتون نمیاد، بلکه از نحوه صحبت کردن. مهمتر از اون نحوه زندگی شما که کلمات از زندگی شما، از زبان شما خارج میشوند میاد. پس یه نتیجه کلی من بگیرم که ارتباط هوشمندانه یک لحظه درخشان در گفتگو یا سخنرانی شما نیست، بلکه اینو به عنوان یک نور ثابت و آرام باید در نظر بگیرید که هر روز اعمال، روابط و انتخاب‌های شما توی زندگی این نور رو روشن‌تر میکنه یا تاریک‌تر میکنه. خیلی ممنون، تشکر و خدا.